دا امروزنا جمشوری قومی دا امروزنا احتجاجی جلسه عام تمام شورا مندنشتی مهم و تشکرونم از تمام شیم بسیار در مدت کم دی روز ما سرشته گرفتیم که بعد از انتخابات یک کتترین فراد داندری که در حق مردم از ما و شما شده باید ما در عدالت مردم خوباییم باید قنجق مادرها خوارا پدرها بزرگا و جوانا هم کلام باشیم که در بین از ملک در بین از شهر که ما یک پر افتخار تاریخ داریم که ما یک تاریخی درخشا داشتیم در هر لحاظ چی و میدوی سیاست بوده چی و معاملات اجتماعی بوده چی تجارت و کاروبار بوده چی میدانی بازی بوده ما در بین از شهر همیشه به حیثیت یک پر افتخار قوم نه فقط زندگی کردیم بلکه آبرومندانه زندگی کردیم و در بین تعمیر و ترقی از شهر در بین تعمیر و ترقی از بلوچستان و پاکستان یک مؤثر کردار داشتیم همزی خاطر سوسایتی یا جامعه کی جور بشه در بین از سوسایتی یا جامعه مختلف ادارات وجود مایا و وہ مختلف ادارات جامعه را یا سوسایتی را یک نظم میدیا وہ نظم در این صورت که ما می‌کردیم شما گواهی هستید که ما تمام ادارای ما کوشش منم که امکار شکست امکار را پیش ببرم یک نظم تباینی جامعه در وجود بیرم دمزی بنیاد هزاره ڈیموکریٹک پارٹی بحیثیت یک نمائندہ سیاسی جماعت چون 20 سال پیش در وجود ما قد ازو مرام و مقاصد که ما برای اجتماعی و سیاسی مفادات مردم خو جد و جہد منیم ما برای سیاسی اجتماعی جمهوری حقوق مردم خو جد و جہد منیم ما ای جامعه خورا از بین بنیاد پرستی و تنگ نظری از بین تاریخی برگدا سندوری ترقی و خوشحالی و ترقی پسندانہ سوسائٹی مبرم مو برے فرہنگ خو برے زبان خو کار کردیم یعنی بحیثیت یک سیاسی جماعت ہر وہ سمت کی برای مفاد مردم بود مو مردم خو امور آگاهی دادیم و شما گواهی هستیم که از گذشته 20-22 سال HDP به حیثیت یک نماینده سیاسی جماعت چون در بدترین روزا قد مردم خو قطعی بوده در بدترین روزا کوشش کرد که این شهر آلوده نشنا این شهر سندوری خانه جنگی نرا و مو به حیثیت یک مهذب انسان به حیثیت یک شایسته مردم آئین پاکستان را قانون پاکستان را دست نگرفتیم و بحیثیت یک جمهوری جماعت مردم خورا سندوری احتجاج بردیم سندوری جمهوری احتجاج بردیم و شما دیدین که در 2018 انتخابات موقع نمزی سلطن خو روی دروی شما مردم آمادی روی دروی کوٹ شهر آمادی که یہ شهر یہ صبح امن رواداری و با اشاره نکار داره و در نتیجه شما دیدین که مو بیرق شما از بین علمدار رو از آتان بر شد این سلوگنی از مولا برادرای پشتون و بلوچ پنجابی سندھی و سرائکی مو پذیرائی داد و در 2018 انتخابات مور یک ذمہداری داد که مو در بین اسمبلی نمایندگی مردم حکنی و مو امروز سرخرو هستیم که گذشته 5 سالی که بریز مو یک ذمہداری تعاون شده مو از او ذمہداریای غافل نبودیم مو در بین اسمبلی در و دیواری اسمبلی را وزیرا امپیز را اسپیکر را ڈپٹی اسپیکر را مخاطب کردیم بارها گفتیم از مظلومیت رو یاد کردیم از تحریک التوا پیش کردیم قراردادها را منظور کردیم و هر شعبه‌ای که جبل شرکت گفتن نشد سواله مردمی از مو جواز خو بلند کردیم و با ولی نمونیم که مو چقدر ترقیتی کارا در بین ازی مناطق در بین کوٹ شهر کردیم لیکن اینمی ترقیتی پروگرام خورا کنچه نو منشور که ما داشتیم مباز عدالت مردم که آمدیم
و ما تشکر منیم از تمام مردم آگاه کو که نه فقط من پی 42 امیر خم دبین قومی اسمبلی دبین شهر دوباره از نو پذیرایی شد. این مردم آگاه، این مردم سیاسی دوباره که سبله حزب رو توقع کرد، امیدوار شد که باز دبین اسمبلی رفته یک نمایندگی مردمی میمونه. ما از پیش میل گفتیم که هزاره دموکراتیک پارتی در این بنیاد در وجود نماند که خالق هزاره یا قادر نایل بورا MP جوشنا یا وزیر جوشنا. مفادات از ما بسیار وسیع بودن. ما در بین از این خطه کی تبدیلی هم داری است. در او بنیاد کوشش کردیم که مردم خورا یک گور رقم بیانیه بدیم، یک گور رقم سمت بدیم که صبح روز ما دوچار مشکل نشدیم. در بین نظام پارلمانی پاکستان، در بین اسمبلی رفتو یا انتخابات یہ وہ جز سیاستی HDP بود که ما فیصله کردیم که ما در منه اسمبلی موریم، ما در منه حکومت سازی شریک باشیم، از خاطر که یک سیاسی جماعت هستیم، از خاطر که سیاسی کارکن داریم و سیاسی کارکن حاضر، سیاسی کارکن HDP صلاحیت داره که قانون سازی کنه در امور بلوچستان، امور دیپارتمنت و مختلف ادارات پاکستان و ما ثابت هم کنیم. بچای شما که در کمک بیاری شما در بین اسمبلی رفت، نه فقط در بین اسمبلی، در بین مختلف فورمز که در بین اسلام آباد و کراچی و پشاور یا بیرون بوده ما نمایندگیشون کردیم و عین رقم کسر شما ولی از ما اعتبار و اعتماد کرده در 2024 رای خود دادیم و او رای شما کسر همین رقم که یک ماه کمپین چلنجیم که ووٹ شما رای شما یک قومی امانت است و شما در او خیانت نکردین، شما کسر رای خود دادیم و از او پاس نتایج روی دریشون است که ما از این جیم و از اون جیم مردم آزرا، نه فقط مردم آزرا، مردم شهر کوئٹه، مردم پشتونباغ و خروٹ آباد، مردم خلیل و سردار کاریز و بهادر آباد، مردم ایمن سیتی و فیصل ٹاؤن و امیر خم بستر شهر بلی پارٹیشون اعتماد کرد، دوباره ما را کامیاب کرد. لیکن سوایشی شاوشی و خبرش که در بین انتخابات که نظیرش نبود، که تصورت نمیتونستیم و فرار و داندلی و دوکبازی را که قنجغه مردم کوئٹه، نه فقط قنجغه مردم آزرا، قنجغه مردم کوئٹه کده و نظیرشی اگو جای میلاو نموشه. از این خاطر ما امیر خم گپای خود پیش برم، بسیار گپای که روی شما بیلیم تاکه ما و شما معتاد باشیم که امروز قنجغه ووٹ از ما، قدرای از ما در اینجی در بین کوئٹه شهر، در بین مناطق هزار نشید چقدر دغابازی شده ما مفصل بیانم مونیم